درود بچه ها، امیدوارم حالتون خوب باشه، سر حال و پر انرژی باشین، معاملاتتون پرسود بوده باشه. مجتبی رحیمی هستم، به چنل موجیکس خوش اومدین. در خدمتتون هم با یه پارت خفن دیگه. یه سوالی یکی از بچه ها پرسید، خیلی سوال مهمی بود. یه ویدیو خیلی کوتاه میخوام راجبش پر کنم و به سوال این دوستمون جواب بدم. مطمئنا خیلی به درد شما هم میخوره. ما یاد گرفتیم بعد از اینکه یک محدوده مهم حمایتی یا مقاومتی چندین بار تاچ شد، میتونیم روی اون محدوده از این به بعد معامله کنیم. یعنی یک محدوده یک بار دو بار تاچ میشه مثل اینجا و حالا یا از همین محدوده بای میگیریم یا بریک میشه سل میگیریم. پس این محدوده میخوایم روی این محدوده ما یک معامله انجام بدیم. مرحله بعدی بعد از پیدا کردن محدوده های حمایتی و مقاومتی چی بود؟ این بود که دنبال الگوهای کندلی و در مرحله بعد کندل تایید باشیم. دوستمون پرسیده بود که میتونیم بدون کندل تایید هم معامله بکنیم، یعنی به محض اینکه پین بار دیدیم یا مثلا دوجی دیدیم وارد معامله بشیم. سوال خیلی خوبیه و من میتونم اینجوری به سوال پاسخ بدم، اینکه بعد از یه مدت که شما کار کردین و چشمتون عادت کرد، نمودار روند رو تونستین تشخیص بدین، تو اون مرحله شاید بتونین به محض اینکه پین دیدین یا به محض اینکه دوجی دیدین خیلی مطمئن وارد بشین. ولی برای اوایل کار تا مدت ها، منظورم از اوایل کار این نیست که مثلا 2 هفته 3 هفته، یه مدت خیلی طولانی تا چندین ماه شما حتما به دنبال گرفتن کندل تایید باشین. چرا؟ چون ریسکو میاره پایین. مثال میزنم، وقتی که این محدوده بریک میشه توی برگشتش ممکنه 2 تا 3 تا 4 تا دوجی بده. محدوده مهمی باشه و ما خب نمیتونیم رو همش به محض اینکه یه دوجی دیدیم سری وارد معامله بشیم سلمون رو بگیریم. کندل تایید به ما این اطمینان رو میده، یعنی ریسکمون رو میاره پایین و با خیال راحت معامله میکنیم که احتمالاً داریم تحلیل میکنیم که یه دوجی زده، یه کندل تایید هم داده، ما وارد معامله میشیم. پس سوال ایشون رو من میتونم اینجوری پاسخ بدم که بهتره برای اینکه ریسک و پایین بیاری و مطمئن‌تر معامله بکنی، بهتره بعد از دیدن پین و دوجی کندل تایید رو هم بگیری، همونجا وارد بشی که درصد ریسک تو بیاره پایین و معاملت رو با اطمینان بیشتری انجام بدی. نیازی نیست ما هرچی پین یا هرچی دوجی میبینیم رو بگیریم، چون تعداد دوجی ها، پین ها و این امثال کندل ها خیلی زیاده. ما نمیتونیم رو تک تکش ترید کنیم، 5 تا استاپ بخوریم، نمیدونم 5 تا تیپی بگیریم. اگه بخوایم با هر کندل پینی یه معامله بکنیم، خب شما تو همین صفحه نگاه کن چند تا پین میبینی. مهمه که پین که دیدی بعدش کندل تایید هم باشه، اون معامله رو باز کن. انقدر میتونیم ترید کنیم، انقدر موقعیت معاملاتی برامون زیاد هست که مطمئناشو میگیریم. میدونی میخوام چی بگم؟ چی میگن؟ روزه شکدار هم چیزی. روزه شکدار نمیخوایم بگیریم، یعنی میخوایم یه معامله بکنیم که به احتمال خیلی زیاد با درصد برد خیلی بالا وارد بشیم و ریسک نکنیم. حتی من به شما میگم اگه یه جایی مثال پین دیدی، کندل تایید هم دیدی، ولی کندل تایید قوی نبود، شادوهای زیادی داشت، کلوزش پایینتر از کندل الگوی کندلیمون نبود، اونجا هم حتی ریسک نکنید و وارد نشید. صبر کنید، موقعیت معاملاتی انقدر زیاده که مطمئن وارد بشیم. کندل تایید رو که دیدیم وارد معامله میشیم و استاپمون رو پشت الگوی کندلی قرار میدیم و برای تیپی 2 یا 1 ثبت میکنیم و میبینیم که معامله‌مون به چه صورت میشه. حالا من چند مورد نشون میدم خیلی کوتاه. میخواستم فقط جواب سوال رو بدم چون سوال خیلی خوبیه و جوابش هم خیلی مهمه. بیشتر ضررهایی که بچه ها میکنن یا خود من اوایل کار میکردم این بود که وقتی که داری معامله میکنی، کندل که داره زده میشه یه استرسی میگیری و اون باعث میشه نتونی درست تصمیم بگیری. یه پین میبینی
سریع وارد میشی، دقت نمی‌کنی که بعد از این پین قراره چه اتفاقی بیفته. پس واسه همین با آرامش بشینید. پینو دیدی اوکی، یه تایید گرفتی، تایید دومم کندل تاییدت بگیر، بعد وارد معامله بشو که اینجوری بشو بعد وارد معامله شو که درصد ریسک تو خیلی بیاره پایین. یک روند نزولی رو اینجا داریم. ما میایم محدوده های مهم رو رسم میکنیم و به محض بریک شدنش توی برگشت قیمت و توی پولبکش وارد میشیم. این پینه، میبینید اینجا یه پین داریم ما، این تایید است. این تایید به ما خیال ما رو راحت میکنه، میگه خب من پینو دیدم، کندل تاییدم دیدم، پس وارد میشم. اینجا وارد میشم، استاپم و این پشت میذارم و خب 2 که هیچی، به ما اینجا 9 هم داده، ولی حالا ما میگیم روی 1 یا 2 این معامله رو میبندیم. یه محدوده اینجا برای ما درست کرده. یه لحظه من نشانگر موسم رو درست کنم. خب یه کفی برای ما اینجا درست کرد که خب ازش فاصله گرفت. توی همین برگشته میتونستیم وارد بشیم و این صورت میشد. اگه من اینو درست میکنم ولی میره، عذرخواهی میکنم. یه پین داده و این هم تاییدشه. با این تایید اگه وارد بشیم به ما 2 رو داده و تو این سقف هم میتونیم معاملمون رو اگه بای زدیم تو این سقف ببندیم، یا 2 هم اوکیه. برگشته دوباره به همین محدوده‌ای که بریک شده به سمت پایین، چون اینجا ما یک بریک به سمت پایین داریم و اینجوری داره معامله، اینجوری داره نمودار نزولی خودش رو نشون میده. این بایه رو میتونستیم نگیریم و ریسک نکنیم، خلاف روند ترید نکنیم. برگشته ببین دوباره اینجا همین برخوردی که اینجا داشتیم 2 رو به ما داد. اینجا ما اگه معامله میکردیم، ببین اینجا این پین در واقع نیست چون شادوش باید بلندتر از بدنه باشه، ولی اگه این پین و این تایید رو در نظر گرفتین بهتون تیپی نداده، رو تیپی 1 باید میبستین. این پین نیست، ولی اگه معامله کردین توی درس که مربوط به محدوده های رنج بود خدمتون عرض کردم که اگه کف یک کانالی بای زدی توی محدوده رنج، ساب نکن برای 2، باید روی سقف رنج ببندی که دقیقاً میشه اینجا 1 و به شما تیپی 1 رو داده. این معامله خیلی مهمه، دقت کنید. برگشته دوباره به همین محدوده و یه پین و یه تایید داده، وارد معامله میشیم اینجا و کف محدوده رنجمون که 2.5 میبندیم. دوباره یک محدوده، همین محدوده که اینجا داشتیمه، بریک میشه به سمت پایین، برمیگرده، یه حالت دوجی میسازه برای ما و یه کندل تایید خوشگل میده. معامله رو میگیریم، تیپی 5 و 6 بهمون داده. ببینید همین اتفاق چند بار اینجا افتاده. یه محدوده مهم که این شادو رو ببین اینجا یه بار تاچش کرده، بریک میشه به سمت پایین توی برگشت. اگه این رو دوجی در نظر بگیرید این پین نمیتونه باشه و اینم تایید نمیتونه باشه. اگه این رو دوجی در نظر بگیرید و این کندل تایید خیلی هم فول بادی و قویه ولی استاپتون رو میبره دور. اگه بالانستون اجازه میده اینجا معامله بکنید، ببینید 2 رو بهتون میده ولی خب خیلی مثل اینا تیپی ها خیلی، چون فاصله ورودمون تا SLمون زیاده، خب تیپیمون هم دور میفته. میتونید اگه میخواید ریسک نکنید اینجاها یا مثلا روی 1 اینجاها معاملتون رو ببندید، ولی در نهایت معامله خوب بوده و 2 رو به همون داده. اگر استاپ اینجاها بوده باشه احتمال این که توسط این شادو خورده باشه هست، ولی اگه بالاتر بوده باشه استاپمون اینجا میتونسته نخوره. اینجا 50-50 است، احتمال داره که استاپمون خورده باشه. نمیخوام بگم 100 این معامله رو سل زدیم و تیپی 2 بهمون داده. و توی برگشت قیمت مجدد یه پین داده و یه کندل تایید داده. ببینید خوشگل تر از این نمیشه دیگه. اینجا وارد میشیم، استاپ بکنیم پشت، تیپی 5 و 6 بهمون داده. مجدد این عدده که اینجا مشخص کردم اعداد رونده که توی پارت اعداد روند راجبش صحبت کردیم. عجب ویدیویی هم بود، خیلی دمتون گرم، خیلی دیده شد و خیلی خوشحالم که به دردتون خورد. مجدد اینجا وارد شدیم، تیپی رو گرفتیم، یه عدد روند داریم 1100. دلم نیومد اینو پاک کنم چون واکنش‌های خوبی به این دوتا نشون داده. یه بریک کرده توی برگشت قیمت. اینجا میخوام سوال اون دوستمون رو اینجا اینجوری جواب بدم. ببینید
اینجا ما این پینو داریم، اینجا این دوجی رو داریم. ببینید من اینجام، موسم نشانگر موسم رفته، من اینجام. ببین اینجا دوجیه، نمیتونیم اینو پین در نظر بگیریم. حالا این سبزه چه پین چه دوجی و این که دوجیه، زرده که دوجیه. ببینی الان اینجا دوجی دیدی، اوکی، یه بریک قوی هم داشتی، یه دوجی هم داشتی، همینجا وارد میشی، اینجا وارد میشی، تو همین 3-4 تا کندل میدونی چه فشار عصبی بهت وارد میشه که این چرا نمیریزه. چرا الان چیکار کنم؟ معامله‌مو ببندم یا معامله‌مو باز بزنم؟ هی بهت دوجی میده، هی بهت پین میده و تو نمیدونی باید چیکار کنی. یه معامله‌ای داری که هی میره تو ضرر، هی میره تو سود. باید چیکار کنی؟ ثبت میکنی تایید بهت بده. همه این دوجی‌ها رو، پینا رو داشته باش تو ذهنت. یه تایید داد وارد میشی. اینجا تایید و این کندل خوب به ما داده و وارد میشیم. اتفاقی که افتاده درجا به همون یکو داده، اگه معامله بسته شده که هیچی، اگه نه ثبت کردیم، برگشته بالا، استاپمون نخورده، در نهایت این پایین به ما 2 رو داده. پس واسه اینه که میگم ثبت کنید، کندل تایید بگیریم. دیگه من اینا رو خیلی سریع توضیح میدم، نمیخوام خستتون کنم چون مثالا تقریبا مثل همه. خسته که امیدوارم نشین. مسائل خیلی مهمه، این ویدیو خیلی مهمه، باعث میشه که شما به موقع مثل اسنایپر حرفه‌ای وارد بشی. اینم مثالاشه. یه محدوده مهم بریک شده توی پول بکش، با این کندل هم میتونستی وارد بشی، با این پینه و این کندل تایید هم میتونستی وارد بشی. تیپی 8 بهت داده، دوباره رسیده به همین عدده، این عدده بریک شده توی برگشتش، این کندل زرده برگشت قیمت و پول بک اینجا به ما داده. این دوجی خیلی نمیدونم این دوجی به حساب بیاریم یا نه، ولی به هر حال کندل قویه، فول بادی بعدش داده. اینجا اگه وارد می شدیم استاپ این پشت بود، به همون 3 رو میداد. اگه اینجا وارد نشدیم اوکیه، هیچ اشکالی نداره، ثبت میکنیم پول بک قوی تر بده. یه پین قوی داده، بعدیش تایید نمیتونه باشه چون کلوزش بالاتر از این نیست، ثبت میکنیم. یه کندل اینجا به همون داده، مثل اون معامله ورودمون از SLمون خیلی دوره، واسه همین تیپیمون رو خیلی دور میکنه. ببین اگه ما اینجا وارد بشیم فاصله خیلی دوره، ریسک نکنید اینجور معامله ها رو انجام ندید که فاصله به این حد میرسه. معامله اینجوری انجام بدید، اینا خوشگلن که سری تیپی رو بهتون تو این فاصله بده. ببین الان شما اینجا وارد بشید، دوت اصلا کجا رفته؟ ببین اون دوم بالاست که اصلا نداده. به نظرم معامله هایی که اینطوری فاصله میفته بین نقطه ورود و SL رو انجام ندین، ثبت کنید. یه پول بک مجدد، یه برگشت قیمت به این محدوده مهم، یه معامله خیلی خوشگل. ببین اینجا وارد میشی، دوجی کندل تایید، اینجا وارد میشی، استاپ این بوش، فاصله رو ببین. به محض اینکه نمودار یه حرکت ریز بکنی یکو بهت داده. اینجام که دیگه زده 2 5 6 اینا رو داده به همون. بعد دوباره این عدد روند بریک شده، توی برگشت قیمتی میتونستیم وارد بشیم. اینجا رو اینو به هم ریختم، درستش کنم. این باید 9 باشه و اینو میخواستم نشون بدم بهتون. ببین اینجا مجدد، ببین اینو اگه پین در نظر بگیریم، کندل تایید به ما اینجا نداده، ثبت میکنیم. بعد این دوجیه یه تایید داده و روند دقیقاً از همینجا. ای خدا، چرا تو تکون میخوری؟ میشه تکون نخوری دوست عزیز؟ خب به این مثالم خیلی توجه کنید. توضیحی که ابتدای ویدیو دادم قشنگ با رسم شکل دارم بهتون نشون میدم. هرچی دوجی و پین بزنه نباید وارد بشی، واسه اینکه اعصابتو خورد میکنه. حرکت از جایی شروع شده که کندل تایید، ببین کندل تایید داده، از همینجا حرکتشو شروع کرده، به ما 1 رو داده ولی 2 رو نداده. اینجا استاپمون رو زده، نتونسته بهمون 2 بده، این معامله استاپ میخوره. مجدد یه پین خوشگل، یه تایید. این کندل نمیتونه تایید باشه چون کلوزش بالاتر از این نیست، این تایید.
گرفتیم و تیپی 4 رو بهمون داده، اینجا یه استاپ خوردیم و دوباره رو همین محدوده بای زدیم و 4 رو گرفتیم. این یکی رو کاور کرد که هیچی، اضافه هم بهمون داد. اینجا این محدوده که این شادو هم بهش زده شده، اینو اگه ما بیاریم عقب‌تر ببین خیلی محدوده مهمه، میخوره به این شادوها. بریک شده ولی تو برگشتش پین دوجی اینا بهمون خیلی اینجا خوب نداده. میتونستیم وارد نشیم، شک نکنیم، ولی اگرم وارد شدیم مثلا این دوجی رو در نظر گرفتیم و بخوایم رو کلوز این بالاتر از این وارد بشیم، اینجاها دو رو بهمون داده، خیلی فاصله میره بالا. مگر اینکه با این کندل فول بادی قوی وارد شده باشیم، اینجاها 2 و 3 رو بهمون داده. اینجا هم وارد بشیم 2 رو بهمون میده، ولی چون این فاصله دوباره زیاد میشه، من به نظرم وارد نشیم قشنگتره. اوکی، این یه معامله که اگر این رو بریک در نظر بگیرید تو برگشتش بخواد با این پینه وارد بشیم، ببینید تایید خیلی تایید قوی نده. این پینه و این تایید اگه بخوایم وارد بشیم، استاپمون اینجا میخوره چون ریزشی نکرده و روند ما صعودی بوده. و اینجا که چقدر خوشگل، شما نگاه کن توی چقدر وقت، الان تایم فریم من 30 دقیقه است، شما اینو نگاه کن، 1 2 3 4 5 6 تا معامله بکن و 6 تاش هم خیلی ایزی و راحت تیپی 3 و 4 رو بهت داده. اینجا یه خط روند کوچیک داشتیم به سمت پایین اومده، توی این گلفه میتونستیم وارد بشیم، استاپیم پشت 3 و 4 رو به همون میده. اینجا خیلی شلوغه، من اینو پاکش میکنم دونه دونه که توضیح میدم. این شادو رو میبینید زده، بریک شده با این کندل به سمت پایین، دوباره قیمت بهش برگشته. پس این یک محدوده خیلی مهمیه. توی برگشتش یه دونه اینگولف داده به همون، رو همین اینگولف وارد میشیم، استاپ همونیم پشت و تیپی 2 رو به همون داده، دوباره برمیگرده به همین، دوباره به همون چی میده؟ اینگولف. ببینید چقدر خوشگل. اینجا فکر نمی کنم تیپی 2 به همون داده باشه، نه دیگه نمیرسه بهش، احتمالا اینجا استاپمون خورده. 2 تا اینجا تیپی گرفتیم، اینجا یه دونه استاپ احتمالا میخوریم با این اینگولف بخوایم وارد بشیم. بعد یه ذره دقیق تر بزنم ببینم استاپمون واقعا اینجا میخوره. اینجا اگه این پشت بذاریم فکر کنم بخوره استاپمون، واقع بین باشیم. یه پین، یه تایید خیلی خوشگل اینجا و اینجا استاپمون نمیخوره، به احتمال خیلی قوی است این پشت باشه، با این کندله نمیخوره، برگشته اینجاها بهمون 2 اینو داده. و یه نکته خیلی مهم میخوام بهتون بگم، توی همچین جاهایی که میخواید معامله بکنی، دقیق که یک محدوده مهم دارید اینجا مثل این، نیایید SL تون رو بذارید دقیق پشت مثلا پینه که اینجا باشه. الان این پینه رو ببینید تا اینجا اومده، اینجاها نذارید. این محدوده که شاید بخواد با یه شادو بهش برسه، بیار اینو ببر بالاتر که خیالت راحت باشه از این محدوده فاصله گرفتی. اگه مثل اینجا بخواد 2-3 بار تلاش کنه بهش برسه، محدوده تو امن باشه. اینجا الان SL ما نمیخوره، به همون 2 رو اینجا میده. این هم نکته‌ایه که خیلی مهمه. نشانگرمون اومد، عجیبه، برنامه عجیبیه. خب دوباره برگشته به همین، یه دونه دوجی و یه دونه تایید داده، معامله خوشگل و تمیز. این پشت میذاریم، تیپی 2 رو به همون داده و دوباره با این اینگولف هم میتونیم وارد بشیم. اینم یک معامله است برای خودش. اینجا SL مون هم این پشت، تیپی 3 و 4 رو به همون داده، این اینگولف رو میگم. و در نهایت دوباره این خط روندی که داریم بریک شده. تو این بریک من کندل تاییدی نمیبینم که بگم میخواسته به این پول بک بزنه، این احتمالا برای همین بوده من میخواستم بذارم اینجا. چیزی نمیبینم که بخوایم رو این کندل، رو این رونده اینجا سل بزنیم. به هر حال همینجا 1 2 3 4 5 6 7 تا معامله کردیم، یکیش استاپ خورد، 6 تاش سود شد. و فکر میکنم دیگه براتون چیزش نکردم، دیگه ادامه ندادم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. این دقیقاً ما یورو USD هستیم، اینجا
تایم فریمون هم 30 دقیقه است. حال بازاریم، یعنی قیمت الان دقیقاً داره همینجا تکون میخوره و از همینجا شروع کردم بهتون آموزش دادم که برید نگاه کنید، آنلاین بازار رو ببینید و ببینید که چه پوزیشنایی میتونستیم بگیریم. درس خیلی مهمی بود، باعث میشه شما کمتر اشتباه کنید و TP رو درو کنید. حالش رو ببرید. خیلی دوستتون دارم. اگه ویدیو رو یک کوچولو با تأخیر میذارم عذرخواهی میکنم، ولی من ویدیویی میذارم که به دردتون بخوره، هر چیزی رو رکورد نمی کنم. این پارت خیلی مهمه، لطفاً ببینید، ازش استفاده کنید. سلامتی سه کس، اونی که لایک میکنه، کامنت انگلیسی میذاره و منو ساب میکنه. تا پارت بعدی، بابای.